سلام دوستان عزیز و همراهان همیشگی کانال هلس پلاس. به کانال خودتون خوش اومدین. امروز میخوام درباره یکی از مهمترین موضوعات فصل تابستون با شما صحبت بکنم. موضوعی که میخوام در موردش صحبت بکنم گرمازدگیه. شاید شما هم تجربه کرده باشید روزهای داغ تابستون که آفتاب بی امان میتابه و بدن ما تحت فشار شدید گرما قرار میگیره. گرمازدگی یک مشکل جدیه که میتونه هر کسی رو در هر سنی تحت تاثیر قرار بده. اما آیا میدونید چطور میتونیم از این مشکل جلوگیری بکنیم؟ یا اگه دچار گرمازدگی شدین چه اقداماتی باید انجام بدین؟ در این ویدیو ما به شما علائم و نشانه‌های گرمازدگی رو میگیم، دلایل بروز اون و مهمتر از این یاد بگیرید چطور از بروز گرمازدگی پیشگیری کنید و در صورت بروز چه اقداماتی رو باید انجام بدید تا سلامتی خودتون رو حفظ بکنید. گرمازدگی فقط یک مشکل کوچیک و موقتی نیست. اگه به درستی مدیریت نکنید میتونه مشکلات جدی و حتی تهدید کننده منجر بشه. اما نگران نباشید، ما اینجا هستیم تا به تمامی سوالات شما و ابهاماتتون در مواجهه با گرمازدگی پاسخ بدیم. بنابراین اگه میخواید بدونید چطور میتونید خودتون و عزیزانتون رو در خطر گرمازدگی محافظت بکنید، تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. مطمئن باشید اطلاعاتی که در اینجا به دست میارید میتونه به شما در حفظ سلامتی و افزایش کیفیت زندگیتون کمک بکنه. گرمازدگی یا هایپرترمی یک وضعیت پزشکی جدیه. زمانی رخ میده که دمای بدن بیش از حد افزایش پیدا میکنه و سیستم های تنظیم دمای بدن نتونن این فشار دما رو کنترل بکنن. این وضعیت معمولاً در اثر قرار گرفتن طولانی مدت در معرض گرما، فعالیت‌های بدنی شدید در دماهای بالا یا ترکیبی از هر دو شرایط ایجاد میشه. به طور دقیق تر دمای طبیعی بدن انسان حدود 37 درجه سانتیگراد هستش. وقتی که دمای بدن به بیش از 40 درجه برسه فرد دچار گرمازدگی میشه. در این شرایط مکانیسم های طبیعی بدن برای خنکسازی مانند تعریق و افزایش جریان خون به سطح پوست دیگه قادر به کاهش دمای بدن نیستن. علائم گرمازدگی شدید شامل تعرق شدید، پوست خشک و گرم، سردرد شدید، سرگیجه، تهوع، استفراغ، تپش قلب سریع، تشنج و حتی از دست دادن هوشیاری هستش. اگر این وضعیت به موقع تشخیص داده نشه و درمان نشه میتونه به آسیب‌های جدی به اندام‌های داخلی بدن از جمله مغز، قلب، کبد، کلیه منجر بشه. در موارد شدیدتر هم حتی میتونه موجب مرگ بشه. گرمازدگی به دو نوع اصلی تقسیم میشه. گرمازدگی ناشی از فعالیت که معمولاً در اثر فعالیت‌های بدنی شدید در دماهای بالا رخ میده و بیشتر در ورزشکارا و افرادی که در شرایط سخت فیزیکی کار میکنن دیده میشه. گرمازدگی غیر مرتبط با فعالیت. این نوع گرمازدگی در اثر قرار گرفتن طولانی مدت در معرض دمای بالا بدون انجام فعالیت فیزیکی شدید رخ میده. افراد مسن، کودکان و افرادی که بیماری‌های مزمنی دارن بیشتر در معرض این نوع گرمازدگی هستن. اگه هنوزم ویدیو منو لایک نکردی همین الان لایک کن، اون دکمه سابسکرایب هم بزن، زنگوله هم فعال کن تا از ویدیوهای جدید ما در حوزه سلامت با خبر بشی. گرمازدگی وقتی رخ میده که بدن نمیتونه به طور مؤثر دمای خودش رو تنظیم بکنه. این موضوع هم به دلایل مختلفی اتفاق میفته. اولین دلیل شرایط محیطی هستش. دمای بالا یکی از اصلی ترین عوامل
گرمازدگیه. وقتی هوا بسیار گرمه، بدن برای خنک نگه داشتن خودش باید تلاش بکنه. دومین عامل رطوبت بالا هستش. در شرایط محیطی رطوبت بالا باعث میشه که یکی از مکانیسم های اصلی بدن برای خنک کردن که همون تعریق هستش کمتر مؤثر باشه. در نتیجه بدن دمای خودش رو نمیتونه به طور درستی کاهش بده. نور مستقیم خورشید و در معرض مستقیم نور خورشید قرار گرفتن به خصوص در ساعتهای اوج گرما میتونه دمای بدن رو به شدت افزایش بده. دومین عامل عوامل فردی هستش. کم آبی بدن. وقتی به اندازه کافی بدن آب نداشته باشه نمیتونه به درستی عرق بکنه و دمای خودش رو تنظیم بکنه. کم آبی بدن میتونه به سرعت به گرمازدگی منجر بشه. پوشیدن لباسهای سنگین، تنگ یا رنگ تیره هم باعث جذب و نگهداری بیشتر گرما میشن و از تعریق جلوگیری میکنن. سن یکی از عواملی که در عوامل فردی مهم هستش سن هستش. کودکان و افراد مسن بیشتر در معرض خطر گرمازدگی هستند. کودکان به دلیل اینکه بدنشون هنوز به طور کامل توسعه نیافته و افراد مسن هم به دلیل اینکه کاهش کارایی مکانیسم های بدن باعث میشه که بیشتر در معرض گرمازدگی باشن. بیماری ها و داروها. بعضی از بیماری ها مثل بیماری های قلبی، ریوی و کلیوی مصرف بعضی از داروها خطر گرمازدگی رو بالا میبره. این داروها میتونن باعث تعریق کم و عدم تنظیم دمای درست بدن بشن. فعالیت‌های فیزیکی عاملی هستش که باعث گرمازدگی میشه. فعالیت‌های بدنی شدید در هوای گرم باعث افزایش سریع دمای بدن میشن. ورزشکارا و افرادی که در محیط‌های گرم کار میکنن بیشتر در معرض این نوع گرمازدگی هستند. عدم آگاهی از خطرات. بسیاری از افراد خطرات مرتبط با فعالیت‌های بدنی در دمای بالا رو نمیدونن و به همین دلیل اقدامات پیشگیرانه لازم رو انجام نمیدن. چهارمین عامل عدم دسترسی به محیط‌های خنک. نبود تهویه مناسب در مناطقی که تهویه مناسب وجود نداره مثل اتاق‌های بسته یا خودروهای پارک شده دمای بدن به سرعت افزایش پیدا میکنه. دسترس نبودن آب خنک برای نوشیدن یا استفاده از آب خنک برای خنک کردن بدن میتونه افزایش خطر گرمازدگی در افراد بشه. با آگاهی از این دلایل میتونید بهتر از خودتون و عزیزانتون در برابر خطر گرمازدگی محافظت بکنید. اما ما میتونیم با راهکارهایی از بروز پیشگیری و درمان گرمازدگی جلوگیری بکنیم. نوشیدن آب کافی. آبرسانی مداوم، مصرف منظم آب در طول روز بسیار مهمه. حتی اگر احساس تشنگی نکنید، در هوای گرم و هنگام فعالیت فیزیکی نیاز بدن به آب بیشتر میشه. پس آب بیشتری بخورید. مایعات حاوی الکترولیت. نوشیدن مایعاتی که حاوی الکترولیت هستند مثل نوشیدنی‌های ورزشی به حفظ تعادل الکترولیت‌های بدن کمک می‌کنند و از کم آبی بدن شما جلوگیری می‌کنند. لباس‌های مناسب بپوشید. لباس‌های سبک و روشن، گشاد میتونن به جذب و انعکاس گرما کمک بکنن و بدن رو خنک نگه دارن. حتما از کلاه و عینک آفتابی استفاده بکنید. کلاه و عینک آفتابی از سر و چشم شما در برابر نور مستقیم آفتاب محافظت میکنه. از فعالیت‌های شدید در ساعت اوج گرما خودداری کنید. برنامه‌ریزی فعالیت‌ها در زمان مناسب باعث میشه که شما دمای بدنتون تنظیم باشه. فعالیت‌های فیزیکی خودتون رو به ساعت خنک‌تر روز مثل صبح یا عصر موکول کنید. استراحت منظمی داشته باشید. در طول فعالیت‌های فیزیکی به طور منظم استراحت بکنید. در محیط‌های خنک بایستید تا دمای بدن شما کاهش پیدا بکنه. استفاده از کرم‌های ضد آفتاب با SPF بالا میتونه از سوختگی پوست، آسیب‌های ناشی از اشعه UV محافظت بکنه. اقامت در محیط‌های خنک.
در طول ساعت اوج گرما سعی کنید در محیط‌های خنک و دارای تهویه مناسب بمونید. اگر دسترسی به کولر یا تهویه مطبوع ندارید، استفاده از پنکه ها یا ایجاد جریان هوای طبیعی با باز کردن در و پنجره ها میتونن به شما کمک بکنن. گرفتن دوش آب سرد یا استفاده از پارچه های مرطوب و خنک روی پوست میتونه دمای بدن شما رو تا حد زیادی کاهش بده. آگاهی از علائم گرمازدگی. شناخت علائم اولیه گرمازدگی مثل تعریق، سرگیجه، تهوع و خستگی باعث تشخیص سریع و اقدام به موقع میشه. بررسی داروهاتون. اگه داروی مصرف میکنید که میتونه تعریق رو کاهش بده یا دمای بدن رو افزایش میده، با پزشک خودتون مشورت کنید تا راههای جایگزین یا اقدامات احتیاطی رو به شما بگه. اگه کسی دچار گرمازدگی شد، انجام اقدام سریع و مؤثر برای کاهش دمای بدن و جلوگیری از آسیب‌های جدی بسیار ضروری هستش. زمانی که با افرادی مواجه میشی که دچار گرمازدگی شدن، اولین اقدام اینه که اون رو به محیط خنک ببرید. محیط خنک و سایه‌دار باعث میشه که دمای بدن اون به طور سریع پایین بیاد. اگه در جایی بسته هستش، سریع به جایی ببرید که تهویه مطبوعی داره. بدن اون رو با استفاده از پارچه های مرطوب و خنک سعی بکنید دماش رو پایین بیارید. اگه امکان داره فرد را در حمام آب سرد قرار دهید یا از دوش آب سرد استفاده کنید. به فرد کمک بکنید تا از مایعات حاوی الکترولیت بنوشه. اگه فرد دچار گرمازدگی شدیده و هوشیاری کامل نداره، از دادن مایعات به اون فرد خودداری بکنید، چون احتمال خفگی هستش. فرد رو در وضعیت قرار بدید که بتونه تنفس راحتی داشته باشه و اون رو از انجام دادن هر گونه فعالیت بدنی منع بکنید. در مواقع شدید هم که فرد هوشیاری خودش رو از دست داده یا علائم شدیدی مثل تشنج و تنگی نفس داره یا ناتوان در پاسخدهی به سوالات هستش، فوراً با اورژانس تماس بگیرید. پس از بهبود اولیه، فرد باید مدتی از قرار گرفتن در معرض گرما خودداری بکنه. در صورت نیاز پس از حادثه گرمازدگی به پزشک هم مراجعه بکنه تا مطمئن بشه که هیچ آسیب طولانی مدت به بدنش وارد نشده. امیدوارم که این اطلاعات برای شما مفید بوده باشه و بتونید با استفاده از این نکات خود و عزیزانتون رو از خطر گرمازدگی محافظت بکنید. اگر از این ویدیو خوشتون اومده، با دوستان و خانواده خودتون به اشتراک بذارید. برای آگاهی از خبرهای جدید و اطلاعات مفید، کانال خودتون هلس پلاس رو دنبال کنید. مواظب خودتون و عزیزانتون باشین. خدا نگهدار همه شما.